با سلام خدمت دوستان عزیز و علاقمندان به کانال لایفپدیا. امیدوارم هر جا که هستید حالتون خوب باشه و روزگار بکام. ما در قرن 21 زندگی میکنیم، در جهانی که سرعت و تکنولوژی به همه چی شکل داده. گوشی های موبایل، شبکه های اجتماعی، صدای بوق ماشین ها و بی وقفه درگیر کار و درس بودن. همین باعث شده کمتر به اطرافمون نگاه کنیم، کمتر دقت کنیم، کمتر مکث کنیم، کمتر به صدای پرنده ها گوش کنیم، کمتر بوی خاک باران خورده رو استشمام کنیم، کمتر به برگ های رنگارنگ درختان نگاه کنیم، کمتر به طبیعت نگاه کنیم. طبیعت برای ما شده یک پس زمینه در زندگی، اما واقعا این گونه نیست. طبیعت یک معلم خاموش که میلیون ها سال انسان را آموزش داده. من قصد دارم طی چند ویدیو راجع به چند جزء از طبیعت با هم صحبت کنیم و با هم دیگه کندوکاو کنیم و بررسی کنیم، ببینیم از طبیعت چی میتونیم یاد بگیریم. از طبیعت در قرن 21 چگونه میتونیم به بهینه حالت ممکن استفاده کنیم. بیاییم نگاه به پرنده ها بندازیم. وقتی با آسمون نگاه میکنیم و پرواز پرنده ها رو میبینیم، انگار چیزی در دل ما بیدار میشه. ما انسان ها حسی در مورد پرنده ها داریم، نوعی حسرت. اونها کاری رو میکنند که ما نمیتونیم و آرزوش رو داریم. پرواز. حس ما شاید حسرت باشه، شاید شوق باشه و شاید یادآوری این نکته حقیقی که آزادی یکی از عمیق‌ترین نیازهای ما انسان هاست. پرنده ها با گشودن بالهاشون به ما یادآوری میکنند که میتوان انتخاب کرد، میتوان از مرزها گذشت، میتوان از زمین جدا شد، میتوان به افقهای تازه رسید. پرنده ها هیچ وقت به یک نقطه محدود نمیشن. صبح روی این شاخند و عصر روی شاخه دیگه، امروز در این دشتند و فردا شاید در یک جنگلی صدها کیلومتر دورتر. مهاجرت پرنده ها یکی از شگفتی های طبیعته. بعضی گونه ها مثل پرستوی دریای قطبی هر سال بیش از 70,000 کیلومتر پرواز میکنه. 70,000 کیلومتر یعنی معادل دور زدن کره زمین 2 بار. این قدرت انتخاب و جابجایی نشون میده که پرنده ها آزادند به معنای واقعی کلمه. اما آزادی اونها فقط یک آزادی فیزیکی نیست. برای ما انسان ها نمادین هم هست. پرنده ها به ما میآموزند که انسان بودن بدون آزادی و اختیار کامل نیست. روانشناسی مدرن همین رو تایید میکنه. در سال 2000 در دانشگاه میشیگان 2 دانشمند به نام دسی و رایان یک نظریه رو مطرح میکنن به نام نظریه خود تعیینگری، Self Determination Theory. توی این نظریه اونا ارائه میکنن که انسان ها 3 نیاز اساسی روانی دارن: شایستگی، ارتباط و خودمختاری. و خودمختاری همون آزادی انتخابه. بدون این حس انسان دچار استرس، اضطراب و افسردگی میشه. تصور کنید پرنده‌ای رو در قفس، حتی اگه قفسش طلایی باشه باز هم آرام نیست.
چون چیزی رو از دست داد که برایش مهم و حیاتیه. اختیار. ما انسان ها هم اگر در قفس عادت ها، ترس ها و یا محدودیت های بیرونی اسیر بشیم دیگه رشد نمی کنیم. پرنده ها به ما میگن قفست رو بشکن، بالهات رو باز کن، انتخاب کن. مرغ باغ ملکوتم نیم از عالم خاک، چند روزی قفسی ساختند از بدنم. این بیت رو احتمالاً شنیدیم، بیتی که منسوب به مولاناست، اما به نظر میاد که از همام تبریزیه. شاعرش مهم نیست. یک بار دیگه گوش کنید. مرغ باغ ملکوتم نیم از عالم خاک، چند روزی قفسی ساختند از بدنم. اینجا پرنده استعار از روح انسانه که در قفس تن گرفتار شده، اما میل پرواز به سوی آزادی داره. تحقیقات علمی این رو هم تایید میکنه. همون دسی رایان در سال 2000 در مطالعهشون کودکان رو به 2 گروه تقسیم کردند. به گروهی اجازه داده شد بین فعالیت‌های مختلف خودشون انتخاب کنند و در این گروه انگیزه و شادی بیشتری رو مطالعه کردند. اما گروه دوم وقتی مجبور شدن کاری رو بدون اختیار انجام بدن، احساس فشار، اضطراب و استرس پیدا کردن. همون کاری رو کردند که گروه اول کردند، فقط یک فرق داشت. گروه اول خودشان انتخاب کرده بودند و گروه دوم بدون اختیار اون کار انجام داده بودند. این همون چیزیه که ما هر روز تجربه میکنیم. ما هر وقت احساس میکنیم اختیار داریم، سخت در این کارها رو هم برامون تحمل پذیرتر و حتی لذت بخش میشه، چون خودمون انتخابشون کردیم. پرنده ها به ما یاد میدن که آزادی همیشه با مخاطره و ریسک همراهه. وقتی از شاخه جدا میشند واقعا تضمینی نیست که باد به نفعشون بوزه، اما این کارو میکنند. اگه نپرند هیچ وقت نمیفهمند که در افقهای دور چه خبره. ما هم همینطوریم. اگه همیشه تو منطقه امن و کانفورت زون خودمون بمونیم شاید کمتر زمین بخوریم، اما هیچ وقت پرواز رو تجربه نمی کنیم. پرنده ها با وجود آزادی بی نظم نیستند. مهاجرتشون بر اساس الگوهای دقیقه. پرنده ها از ستاره ها کمک می گیرند، از میدان مغناطیسی زمین و حتی از نقشه ژنتیکی درون خودشون برای جهتیابی استفاده می کنند. پرنده ها به ما نشون میدن که آزادی واقعی معادل هرج و مرج نیست. آزادی همراه آگاهی و مسئولیته، همراه هدفه. اگر ما آزادی داشته باشیم اما هدف و جهت نداشته باشیم احتمالاً سرگردان میشیم. در روانشناسی اجتماعی این نکته رو با مفهوم آزادی در چارچوب بیان میکنند. یعنی بهترین آزادیه که همراه با معنا و ارزش باشه. مثل پرنده‌ای که آزاد پرواز کنه اما میدونه داره کجا میره. پرنده ها از دید زیست محیطی هم نقش مهمی در اکوسیستم دارن. بعضها رو جابجا میکنن، حشرات رو کنترل میکنند و بخشی از زنجیره غذایی هستند. آزادی اونها نه تنها به خودشون بلکه برای کل طبیعت سودآور است. این هم درسیه برای ما. آزادی
وقتی ارزشمنده که به سود دیگران هم باشه، نه فقط خودمون. لحظه‌ای به پرواز پرنده ها نگاه کنیم، به پرواز دست جمعیشون. تا حالا دقت کردید وقتی که پرواز میکنند شکل‌های به شکل وی انگلیسی و یا یک موج میسازن؟ در سال 2014 مطالعه انجام شد روی شکل پرواز پرنده ها و دانشمندان کشف کرده که این شکل ها تصادفی نیست. پرنده ها توی این آرایش های خاص انرژی کمتری مصرف میکنند، چون جریان هوا از پرنده جلویی به پرنده عقبی کمک میکنه و حتی جابجا میشند. رول آنها جابجا میشه. یعنی حتی در آزادی هم همکاری میکنند. آزادی فردی اونها با هماهنگی جمعی معنا پیدا میکنه. و این یه درس بزرگه برای ما، برای انسان امروز. آزادی ما نباید آزادی دیگران رو نابود کنه. آزادی واقعی موقعی اتفاق میفته که در عین حفظ فردیت به همزیستی و هماهنگی کمک کنه. در نهایت پرنده ها به ما یاد میدن که زندگی پر از انتخابه. ما هر روز انتخاب‌های کوچک و بزرگ در زندگیمون داریم. انتخابی از جنس اینکه صبح زود بیدار شیم یا نه، یا اینکه چه شغلی رو انتخاب بکنیم، و یا اینکه با چه کسی زندگی بکنیم و یا نکنیم. گاهی فکر میکنیم این انتخاب‌ها خیلی کوچکن، مثل پر زدن کوچک یک پرنده کوچک، اما اینا جمع میشن و در نهایت مسیر زندگی رو تشکیل میدن. فکر میکنم باید از پرنده ها یاد بگیریم، بالهای باورمون رو باز کنیم، قفس هامون رو بشکنیم، جهت پروازمون رو آگاهانه و مسئولانه انتخاب کنیم و در عین آزادی با دیگران هماهنگ باشیم. امیدوارم از این گفتگوی کوتاه لذت برده باشید. برای خود من پرنده ها همواره معلم های مهمی بودند. اگر این گونه مباحث رو دوست دارید لطفاً سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید. ما رو واقعاً دلگرم میکنه. به زودی در مورد یک جزء دیگه ای از طبیعت با هم صحبت میکنیم. امیدوارم تا اون موقع حالتون خوش و روزگارتون شاد باشه. فعلا خداحافظ.